อืมاصلا توش آب نفوذ نمیکنه اینقدر قویه. اینجا یه لحظه. باحال بوده. حوضه. تو رو نگاه میکنه شاید ببین. یه چیز دیگه ولی یه تو پایین نمیاد. اه.
ماشین رو شارژ چسبون بکن. با مزه درست کرده اینجا. خوشگل اردکش چقدر خوشگله. این خوابیده نه مامانش کدومه فکر کنم آره؟
خودش قبول نکرد، گفتم میده رو رنگ من. پول اون وره. به سنگا باید بریم. از همون اومده تازه. Another killer. از اینا تو ایران نداره، خیلی خوشمزه. اینجوری تو جزیره رو گرفته از آرژانتین. این دوستان رفته اونجا زندگی کنن. پشمای خوبی هم داره، تمیز پشماش. فکر کنم Very nice, very nice, very good. تاریکه. خیلی تاریکه. چه اسب ها. سفید. اسب خوشگل می‌بینی، یه عکس بزن ازش. آره ببین من یه عکس بزن ازش. آره ببین من یه عکس ازش بزنم. چه اسبیه. سفید هم اسب از کارباس. صاحب داره. خیلی باله.